بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت همه شما سلام دارم و انشالله که در صحت و سلامتی کامل به سر ببرید. در خدمت شما هستیم با برنامه آموزش نور از راه دور و تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 80 از سوره اسراء. با هم گوش جان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وقل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. بله، آیه 80 از سوره اسراء. خب، وقل رب، قاف از حروف استعلاء، لام بعدش را اومده، ادغام متقاربین میگیم. وقل رب، لام و را دو حرفی هستن که نزدیک، یعنی مخرجشان نزدیک به هم هست و اینجا میگیم ادغام متقاربین، یعنی نزدیک به هم. دیگه نمیگیم وقل رب، نه، وقل رب. و را هم اینجا حکمش استعلاء چون فتحه داره. ادخلنی، دال قلقله میخواد، خا از حروف استعلاء. مدخل، باز دال قلقله میخواد و خا هم از حروف استعلاء. صدق، مدخل صدق و صاد از حروف استعلاء و دال هم قلقله میخواد. تنوین بعدش واو، ادغام با غنه. و اخرجنی، را ترقیق است اینجا و جیم قلقله میخواد. مخرج، خا از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. صدق و باز اینجا صاد از حروف استعلاء و دال هم قلقله میخواد. قاف هم از حروف استعلاء. تنوین بعدش واو، ادغام با غنه. صدق واجعل لی، اینجا الف وصله. وقتی میگیم مخرج صدق و واجعل، نمیگیم واجعل، لا، واجعل دیگه الف اینجا حذف میشه، میگه صدق واجعل لی. جیم قلقله میخواد، پس تنوین بعدش واو ادغام با غنه، جیم قلقله میخواد. لام بعدش لام ساکن بعدش لام متحرک، میگیم ادغام متماثلین. ادغام متماثلین ادغامی است که دو حرف مثل هم هستن، دیگه ادغام میشه ولی یعنی میگیم واجعل لی، دیگه غنه نمیخواد، روش دیگه توقف نمیکن، نمیگیم واجعل لی، نه، واجعل لی. ادغام بدون غنه هست اینجا، غنه ای نمیخواد، بس ادغام متماثلین. واجعل لی من لدنک، اینجا باز نون بعدش لام، ادغام بدون غنه. من لدنک، نون ساکن بهش کاف، اخفای حقیقی. سلطانا نصیرا، تا از حروف استعلاء و الف هم تابع تا غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش نون، ادغام با غنه. اینجا ادغام با غنه است، میگه سلطانا نصیرا. صاد از حروف استعلاء، نصیرا. را اینجا حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه و نصیرا اینجا مد عوضی از تنوین، مد عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 80 از سوره اسراء. اما آیه 81 از سوره اسراء، بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. بله، آیه 81. وقل جاء الحق، قاف از حروف استعلاء، جاء الحق
مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. الحق الف لام قمری است. و زهق الباطل، الباطل باز الف لام قمری، الباطل تا از حروف استعلا است. ان الباطل، باطل نون مشدد گفتیم 2 حرکت غنه میدیم. الف لام قمری. کان مد طبیعی زهوقا، زهوقا. قاف از حروف استعلا و الف هم تابع قاف غلیظ طرف میگیم زهوقا، نمیگیم قا. و زهوقا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از آیه 81 از سوره اسراء. اما آیه 82 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بله، آیه 82. و ننزل مد تبیس من القرآن الف لام قمری و را حکمش استعلاست چون ساکن قبل ضمه اومده. ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین. شفا مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد و تنوین به شواو ادغام با غنه. و رحمه، را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. و رحمة للمؤمنین، تنوین به لام ادغام بدون غنه. ولا یزید الظالمین، الظالمین الف لام شمسی است و ضاد از حروف استعلا است و الف هم تابع ضا غلیظ تلفظ میشه. الا خسارا، خسارا. خا از حروف استعلا است، خسارا. را هم حکمش استعلا چون تنوین نصب روشه. خسارا مد عوض، عوضی از تنوین. این آیه و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین آیه است که شفا بخشه. هر کسی مشکلی داره، دردی داره، بیماری داره، میتونه این آیه رو مرتب بر روی خودش بخونه. و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. برای مؤمنین رحمت است و شفاست، برای ظالمان و کافران خسارت است. این هم آیه 82. آیه 83 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نأى بجانبه و اذا مسه الشر کان یئوسا. بله، آیه 83 از سوره اسراء. و اذا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انعمنا نون ساکن بعدش عین اظهار حلقی. انعمنا میم ساکن بعدش نون اظهار شفوی. علی الانسان الف لام قمری نون ساکن بعد سین اخفای حقیقی. اعرض را حکمش استعلاست، دال از حروف استعلاست. و نأى بجانبه، اینجا اگر توقف کردیم مد طبیعی بجانبه. اگر عبور بکنیم بجانبهی های ضمیر مد صله صغری است. و اذا مسه الشر الف لام شمسی را حکمش استعلاست چون ضمه داره. کان یئوسا، یئوسا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 83 از سوره اسراء. اما آیه 84 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: قل كل يعمل على شاكلته فربكم اعلم بمن هو اهدى سبیلا. بله، آیه 84. قل كل يعمل، قل قاف از حروف استعلاست. كل يعمل تنوین بدش یا ادغام با غنه. على شاکلته اگر توقف کردیم با سکونی ها، اگر عبور کردیم شاکلته های ضمیر مد صله صغری است.
فربکم را حکمش استعلاءشون فتحه داره. فربکم اعلمو میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. به من هو نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. اهدا مد طبیعی است. سبیلا سبیلا مد عوض عوضی از تنوین. اینم از آیه 84 از سوره اسراء. آیه 85 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. بله آیه 85. و یسألونک عن الروح. یسألونک مد تبعیض، عن الروح الف لام شمسی و را حکمش استعلاءشون ضمه داره. اگر اینجا با توقف کردیم عن الروح میشه مد عارض للسکون، میتونیم 2 یا 3 مثلا 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اگر عبور کردیم مد تب میگه عن الروح قل الروح. قل الروح قاف از حروف استعلاء، الروح الف لام شمسی و را هم حکمش استعلاءشون ضمه داره. من امر نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. امر میم ساکن بهش را اظهار شفوی. را حکمش ترقیق ازشون کسره داره. ربی را حکمش استعلاءشون فتحه داره. و ما اوتیتم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اوتیتم من العلم میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من العلم الف لام قمری الا قلیلا. قلیلا مد عوض عوض از تنوین. بله اینم از آیه 85 که در مورد روح خداوند میفرمایند ای محمد در مورد روح هسته سوال میکنن بگو روح امری است از جانب پروردگارم و شما در مورد روح علم و دانش زیادی ندارید، نمیتونید در موردش تصمیم گیری بکنید یا صحبت بکنید. که امروزه از این دجالان و انسان هایی که خلاصه سر مردم کلاه میذارن که بله ما روح رو حاضر میکنیم، اونام چیکار میکنیم، این حرفا اینا همش دروغی بیش نیست و اینها همه تعامل با اجنه هست و با شیاطین هست که این کار رو انجام میدن و روح کسی نمیتونه که به اون دسترسی پیدا بکنه چون از جانب خداونده و هیچ کس در مورد اون علم و دانشی به این صورت نداره. آیه 86 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. بله آیه 86 از سوره اسراء. ولئن شئنا نون ساکن و شین اخفای حقیقی. لنذهبن نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. بالذی اوحینا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اوحینا الیک باز مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ثم نیم مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لا تجد لك به های ضمیر مد سر صغراست. علینا وکیلا وکیلا مد عوض عوضی از تنوین. اینم از آیه 86 از سوره اسراء. اما آیه 87 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الا رحمة من ربك ان فضله كان عليك كبيرا. بله الا رحمة من ربك تنوین بعدش میم ادغام با غنه. من ربک نون ساکن بشه را ادغام بدون غنه. ان فضله نون مشدد 2 حرکت غنه میدی. فضله های ضمیر مد صله صغراست. کان علیک مد تبیس کبیرا. را حکمش استعلاء چون تنوین نصب بشه. کبیرا مد عوض عوضی از تنوین. اینم از آیه 87 از سوره اسراء. اما آیه 88 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. بله، آیه 88 از سوره اسراء. قل لئن اجتمعت الانس والجن. قاف از حروف استعلاء است، لام بعدش لام ساکن بعدش لام متحرک، ادغام بدون غنه، ادغام متماثلین اینجا بهش میگیم، ادغام مثلین یا ادغام متماثلین. لئن اجتمعت، جیم اینجا قلقله میخواد، الانس الف لام قمری نون ساکن سین اخفای حقیقی، والجن الف لام قمری نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، على ان یأتو مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد، ان یأتو نون ساکن بشو ادغام با غنه، به مثل مد تبیس هذا القرآن الف لام قمری، را حکمش استعلاء چون قبل ساکن قبل ضمه اومده، لا یأتون بمثله های ضمیر مد صله صغراست، ولو کان بعضهم، بعد از حروف استعلاء بعضهم لبعض، میم ساکن بش لام اظهار شفوی، لبعض ظهیرا، بعد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه تنوین بعدش ضا اخفای حقیقی، ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه ظهیرا، را اینجا حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه، و ظهیرا مد عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 88 از سوره اسراء. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.